آقای ارکان نورستانی، یک تن از هنرپیشگان و یکی از سینماگران افغانستان در برنامه با ما هست و بیشتر در لابلای برنامه با خودشان صحبت میکنیم و معرفی بیشتری با خودشان شویم. آقای نورستانی سلام، صبح شما بخیر. صبح شما بخیر. سلام تقدیم میکنم برای شما، برای بیننده های تلویزیون شما. امید که یک صبح خوب و خوش را آغاز کرده باشه. تشکر. خب دیالوگم قسمی بود که فکر نکنم که جالب باشه. مقابل یک نفر هم تو یک زشت رویه میکنم. بله. میگم اگر بار دیگر آمدی اینجا با مادرت قسم از اینجا پای جور نخواهد رفتی. از اینجا افرادایت بگی خود را از اینجا گم کو، اگر نی تو کار کنم که از زنده بودنت پشیمان شوی. یعنی از دیالوگ ما بود. یعنی پایش میده میشه دیگه. خب یک دیالوگ بود. بیشتر اینجا همون کاراکتر یا همون شخصیت یا همون نقش طرف منفی را گرفتین، یعنی کمی خشین وارد شدین یا چرا؟ این فرق میکنه. بعضی جایش اگر مشخصا فیلمایی که شما کار کردین با دنبال چی بودین؟ یعنی می‌خواستین چی را برای مخاطبان بفهمید؟ ما دوباره سینما شدیم، گفتم 4 سال شد. ما در 4 سال سینماگرای خو یک رقم میباشه. ما در 4 سال سینماگرای ما دو رنگ دیدیم. متاسفانه یکیش با خاطر خدا، با خاطر مردم خود، با خاطر نمو وطن خود کار میکنن، واقعا زحمت میکشن میکنن. یکی دیگرش هست که او با حساب هنر فروش گفته میشه دیگه. ما دو قسم در افغانستان وجود داریم. نامشون نمیگیرم. ما دی سال کم ما تجربه کردیم. بله. تجربه کردیم کسایی که 20 سال پیش 15 سال پیش کار میکردن، کار میکنن، یعنی تجربه دارن. او را هم دیدیم، کسایی که نامدن هم دیدیم. ما یعنی که بود چوپان نورستانی دی فیلم دولت همراه ما همکاری کرد، یک 20% و آخر باز وقتی که فیلم نشر شد همکاری را ایره برای ما نکردن که 3 ماه ما را دواندن با خاطر نشر فیلم. چیزی که او میگفتن نمو قسم فیلم را هم ما جور کردیم. ما خدا نخواسته بدون چوکات، بدون نمو مشوره او ما فیلم ها را جور نکردیم. هر فیلمی که هر سنه را که ما جور میکردیم وقتی که کابل آمدیم امنیت ما را میگرفتن. خوب بود. امرای ما تا آخر فیلم، من نمیگم خوب نبود، خوب صحیح امرای ما همکاری کردن. دو فیلم خوب امنیت گرفتن امرای ما. هر فیلمی که ما ثبت میکردیم هر سنه را باز وارد میدیدن، میگفتن خود ما تشویق میکردن خوب است. اما یک تعدادشان یک علاقه را برای ما نشان میداد که واقعا ما را انرژی میداد. باز مسئولای کلان که ما چی شدیم با خاطر نشر فیلم مراجعه کردیم و متاسفانه سینما را قسمی میدیدن که